Anne bia. دارم راستاره چند استعداد خود صد. هیچ izine çeken خبره شهر کن چی؟ فاطمه خبره چی کنی؟ ساعتنا بوله بابلیش بره چکارش داری؟ بتش خبره کورو. کار داره خد چه کاری داره؟ شخصی مسابقاتش بخبره سابقه چه؟ سکو نگون سال پیچون کن این خبره چاش داری؟ بیداره سکو ریم سرام ورد ایگو سکو مواد گون اصلا قبول میکنم زرزر مکن باهای غیبتنی مجالس شیان که خردی بچه انگار که بچه نیاری که همین الان دو تا بچه داری لیانا لینا بچه بوشونه برو شیر ماره ده خود مغزت داری بو شیری دی بچه خام اسم بچه نیم حساب نخور نکن مثلا یادت بود اولویت همیشه مون هنده او رو سگی میاد بالا او سگ من میاد بالا خیلی دونه چی کنم یه باتی که میخوام نشر کن تا هم ایگی باشه قلب که راضی نیستی وقتی من راضی هم تنها راضی بود قلب راضی نیستم زرزر نکن خفو فاطمه بری صبحونه حاضر که اون سید بخواه بره فاطمه نه روبین کلفت این دستی فاطمه هم جواب میده بری صبحونه بخواه تا وقتی صبحونه بخوری چوی هم آده ساعت چنده؟ 6:30 کار به عیدی گویی؟ عیدی نخوام دوش باشه اصلا میتونم مخالفت دوشو؟ خبر بیارست شاید چه خبر؟ خبره کورو شهر کن چه خبر؟ بیا نوش چی شد خبره؟ میخوام بیام بیا چنه؟ میخوام برم چنه؟ موبایل بچه بیام کنی یا کوبه؟ خوام برم اینجا باش بچه با خوب دوشو تا ساعت 3 بار سرش یا تو داشته بیا غذا تو برام در فکر منی ها؟ اینقدر من اتاق سراغ خوشخوشان خنده تو نیوم مثلا نفهمی بچه ما ساعت 3 سرستان نخوامه بچه هم شکم که خبر شهر کن مسابقه چی اصلا هم بابا نمیده بیو تن بیو با نیا بیا کورو بره کورو بره کورو اونم شهر کن خیلی بالو بی تو برام چی کنی؟ بره چی کنی؟ باید صحبت بکن یا صحبت نیا این گوی خریه چه زونه شده گو همینجوره نیا زرد کرده باش بده برای جای دنبال کار یعنی چه اصلا خیلی فیلوبی بچام تایسی زندان خب هیچ شهر نگو یه نه سکو یاد تو چه افاق کنه زایی برای جای کار بجو همین همینه مثلا خون باش برم علاقی همه جاری ره کار پیدا کن کار کردی این همه کار تمام مردم دارن چطور کاری کنن نبینیم دیرو خیلی زون رو برسیمون کی ایدی اصلا زون داره که ایدی تون زون واز که اسیمون تو خون که بتردش؟ کیمون؟ بس پر رو من نبایدم شو رازش کرده بودی موگیه رازش هم که اون که تونه دوست نداشته بود حامله نبود ایده مشکل خواهی بیدم خیلی پروی نمون با چه زمینی آمش کنم اینه منم؟ نه که چایی داره بونه راحت غذا اشتاق کنم خیلی باید رو بیم من خرج میدیم از این بعد بابا خورم بتنی همسای کار خیلی باحالی نه خون خرج دیدم بفرمایید آقای
اینقدر درصدی شده آده که میتونم خواستم آمه شکتا بچه که نمه چه؟ مردم زن نشد پروه من بچه خمه بردم نام پیدام بچه هم مریضه خم حواستم باشه الان تو داره؟ برمش باخم کورو شرکت بنش بخم رد نه منیگی مریضه مجادیت ازیتی بود باخم برمش کی باتیا؟ با یه بچه مطمئن یه بچه درست چطوره بایی؟ نه باتیا؟ نه سلام باخر مامانم نامه؟ نانی تو چرا ماتشون رو نزدی؟ پیارم پشون رو بزنی؟ نمیشه که مامان الان من تو ماشون ماتشونه قلبش تشکیل و علامه داره قلب و گردن خود چاره نیست به خاطر اذیتی چند یکی خوبه که واقعا زندگیش برا و خوبه زندگیم برا بگیری خدا همین با این حال ما یه چند بگم اوقدی که مثلا محمد تجربه دا محمد بناستر مامون ایلی خنا ایلی فقط یه زنی نه یه اول بسم الله فعلا
دستات پوشته نکنم. هو أنا مخمن تو خونه درنش بله. نه نه حالا مخمن تو خونه داری یا باشه باشه. همین Fuck. سلام خوبی سلامتی سلام خوبی دیرومه ها کمتر شروع بی گفت پس این ساعت 7 بیا انجام میشه باش به داخل میره سلام خاله چطوری؟ به خودت اینجا ببینیم سلام محمد سلامتی سلامتی مامانی چطوری؟ سلام سر سفره بینا کماری سلامتی میلا چی کنه مارون سلامتی یکی اینجا باشه بیرنا دیونه اصلا اشتباه نار کنی؟ نه بیا فاطمه یه بار تیارا و هم لینا بعد بگیمش باش نه یه بار لینا یه بار تیارا نه بعدش بریم با هم بدینشون ببرشون تو اتاق آره تردید نگه یه عزیزم تو با آجی تیارا دوست شدی؟ چرا؟ نه نمیبره مامان آجی تیارا دختر خیلی خوبیه ها؟ رفت تو این استا؟ بخور تا بهت بگم کم کن آفرین چرا نه؟ بله چیه؟ کس بکنم برم؟ خب پاشو تو پاشو داری یه چی هم به تو بدم دست در نکنم مارمونه دست در نکنم ای جانم دست در نکنم لطفی برو یه دونه بردار بیا برای خود میتونی براش بیاری؟ باش برو براش بیار قربونت برم این سفته کنده نمیشه مثل نارنگی برات بیاره مثل این پوستش رو راحت بکنه ممنون دخترم باش میخوای چیکار کنی؟ میخوای ببرش آمه خیلی درست کنی کاچی درست کنم چه بویی رو برسی دیارا به مامانت بگو همزه نگیرم ببین کدومشو میخواد ماما
آردش چقدر سفیدی؟ آرد گردن. آرد گز؟ کیاره خالا چه کار میکنی؟ میخوای چی درست کنی؟ میخوای کمک بدی؟ آشبا چی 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 چی؟ چی اینجوری ریختی؟ وای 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 وای. بیا ببینیم عمه چجوری درست میکنه. اوه مشترم بدی حواس کرد. بده زود بده. بزنش به هم به مامان جون بزن به هم. چرا هست؟ این دادم تو کمد. واسه گلاب بزن توش بیا. خوشگله آش با جاشه. بده برسی. بده ببینم چی بریزش تیار. همشو بریز. وای ببین که مامان جون چه بویی را انداخته. چه بوی خوبی را انداخته. اتاق نده داریم کاچی درست کنیم. سر داریم میام. ها برای بیام یه نوبت بزنم دکتر زنان زایمان. چی هم نوبت بزنم. ناخواسته باردار رو بیام. میخوامش. تقصیر. خوشونی حرفا چی آنه؟ بچه بعد چند ساله حامله روی بچه نداره. نه آن چی گناه داره؟ نه پاپای زندگیش طوری نمونه نه زنده باشه. زندگیش خدایش نه فقط ورزی باشه سرش نه تو فقط بزرگترشی باباشم باید باید نصیحتش کنی یه حرفا چیه زنی؟ باباش شکونه طوری نی نفه نی مثلا یکی کنی گردن خودتون راستی که باباش بهتری بود
طوری نیست. درسته مخاشوام الان ایدی فضولی کنم ولی باشه مثلا گناه داره تو خیلی قطع نشون بدی کنه زنده نمونه نمیره باشه میره قصد زنی سه بچه داره قبلش زن داشتن نونسی باشه بنابر خدایی حرفات میاره شاید همی بچه به دنیا بیا خونه دارش بکنه ماشی دارش بکنه میره تو نکنیم بخوصه که میبه ما اجتماع سفیجا که الان یه بچه داره اینه جلوتر داشته بچه هم داره داشته باشه اون داره بچه داره این هم دوست داره اون هم دوست داره هر چیز روز خودشه داری حرفانه نزا همه نکنی یک کارا بکنی ها قط نجوم نری الان ساعت 7 پسین میاد تو هم باش که کار انجام مادی به قرآن اگه یک اون کار اصلا بکنی نیست خودت میدونش میدونی به امام از این نیمه زمان یاد یا داره. خدا این کارا نکنی نه ساعت 7 پسین بابرن نه یه حرف دیگه هم شنفتم از قبلش خون دوست داشتم بچه استخ کنم یکی بهم درومه گو ایدی گو یک بچت که به دنیا آمه فرسته بتره فقط بچه نم بردارم خود نه و نو ما مشکم بچه من نگه دارم اتفاق بزرگتر کنم بعد با بیارم شوهرت صحبت بکنه بگو این کارا نکنه نه گناه روی داره خوری چون فقط کنه میبش بخوره تا بکنه نبری آمد همه در که بکنه نه نیخه یه بچه دوری میره دوری دست طرف داشته گیره نه ایتون قرآن جوری نگو بری به قرآن یه قطع انجام نده آخه بچه من نونی قلب بچه هم تشکیل رو بیه اوی دا ایتون قرآن نکنه قلبش نگاه بله گردن نمونه گردن نه کنانی زندگی چطوری؟ باش کنی مامان نگاه میام هونه آمد بی بیتا منم سلام میدونن بد مخنی خواه ایقد بریز خب بلند شو. مصرفش کنم؟ ترسان چه رای نورسه مش بگی دنم یکیه یامو نه بیا این حرفا یعنی هر جا دارم چی بشه؟ بگم با هم رمی من اگه شک داری؟ ها پشنگ ناره پمون ندویر گیام گناه داره گویم بچه قلبش تشکیل شده گناه داره نه چیز که نه حرفا چی زنی؟ ایسا دوستخواهی نیست برو پایین آره هر جا رو من پیمه پا علمو بخوام با دویر گیام یه حرفی بزنم گناه داره بچه معلومه چه کارتون دارم نه تو اگه دوستخواهی بی با بگی بچه تو سرک آجی دوری هم صحبت نکن باشه مرگون قلبش تشکیل شده گناه داره بچه گناه داره خوشناچه زندگیش خوب نیست میرن تو الان بچه ساده تمه دوری بودشی زنی حرفا چی که بزرگتری که دو تا پیرن پاره کردی ای ما یه حرفانه نزن آمه گوله نزنه ما میخوام بیام. من چه دارم برم بگیم باشه خدا حافظ خدا میخوام بیام. نه الان سیزنی لبا هست رو بیده باز بعد پیالا در بزنه کیه؟ کیه؟
دختر قشنگه من چشه؟ از این بر بیا. وای چقدر خوشگل. چرا نمیگی؟ بیا بهش بده گناه داره. بیا دختر. خب باشه مامان. بیا. ماما کار ماری؟ آقا خبره کجا؟ خواهم برم اتر دکتر. اتر دکتر چیکار؟ نه خواهم تصمیم بگیرم به بابا. یعنی ده تویه؟ تصمیم بگیرم. نه من تصمیم چی گیره؟ بازم فکرات بکن. چیزی فکر نیستم. مطمئن با همون لردوها فکر میکنم که ما میرو. نه من دکتر زنگ زد و بیا. خدا شوی خواهی بینی؟ خدا غیر قانونیه. قانونی که نیستن. چون غیر قانونیه به شو بابیه. فرض خودت بازم. کار داری؟ قربونه برم بعدیم باشه؟ باشه. مامان کار کشته؟ نادیه. مامان کار کشته؟ مامان شما پیش مامان جون بمون تا من بیام. خب؟ یعنی حرف مامانت شد. یه تصمیم تجربی واقعا میخوای بیشتر فکر کنی؟ مطمئنی بعدم پشیمون نیبوی؟ چه با پشیمون آقام به نظرت؟ در حال الان شاید احساسی داری تصمیم میگیری. لیلا گو از ور همامه داره میگو همون رو زن بشون میگو خمسردش کن حرف لیلا که واقعا نیبو حساب کنی، یعنی حرف لیلا خیلی کار کنی؟ بیشتر سر حرف لیلا بیامنده تصمیم نمیگیره دارم سر حرف لیلا با اون سابقه ای که داره زیاد نباید سرش حساب کنی. ولی وقتی من میگو بچنه و مستونه چطور بچنه 9 ماه میشه که هم نگه دارم بعد 2 دست تقدیم عیدی کنم مثلا بسونش هم باز بهتر از اینه که بخوای از بین بریش. ناهتم به دنیا آوردیش بعد فرار کردی رو یه جایی سی خود زندگی کردی. با قول خود مدیر میخواست نفهمه که حامل حالا که بفهمه مهم نیست خود دانی هر تصمیمی دوست داری بگیر، فکر کنی درسته بگیر. شاید تاریکه غیر قانونی کاری کنم استرس داری؟ سلام خوبی؟ سلامت و داخل با دکتر صحبت کنه بشین تا بیای حالا ما هرچی اشکام گوش نیم حالا بشین خیلی باش صحبت که تو همه نیم گوشی دیانم یا بشین تا بیا باش بارد
برم داخل چون خودم 20 سال پیش یکی سر کردم من از آن وجدان دارم من خیلی سخت گناه دارم این کار نکن خدا قتل انجام میدی فکراتو بکنم و گناه دارم سرمی بچه بخورم یه جا رسه دست هم گیره یه جا بزرگی رسه دکترشه مهندسشه نکنه این کار گناه دارم نه تا همه این